درود بر شما دوستان ماهیگیری. در این ویدیوی کوتاه میخوام به شما آموزش بدم چگونه نخ رو به دور قرقره چرخ ماهیگیری میتونیم ببندیم. بهترین روشی که وجود داره روشیه که به شما نشون میدم. در این روش میزان کمی از برجستگی گره رو ایجاد میکنیم. روش انجامش به این صورته که در ابتدا من با یه نخ قطورتری رو به شما نشون میدم و وقتی که میخوایم روی قرقره ببندیم از یه نخ کوتاه‌تر هم نازکتر استفاده میکنیم. به این صورته که شما حدود 30 سانتی از نخ رو آزاد میکنید. بعد 2 تا دایره ایجاد میکنید، دایره اول و دایره دوم. همونطور که مشاهده میکنید 2 تا دایره ایجاد کردم. یک بار دیگه به شما نشون میدم. 2 تا دایره باید ایجاد کنید، یک دایره اول کمی بزرگتر و دایره دوم رو کمی کوچکتر ایجاد میکنید. به این صورت 3 رشته نخ بالا قرار میگیره. دستتون رو اینجا میندازید و این سر آزاد رو 4 مرتبه توی دایره بازار میچرخونید. 2 3 و 4. حالا این قسمت رو با دستتون میگیرید و اینجا هم 2 رشته باقی مونده رو در دستتون میگیرید و اینها رو میکشید. اینجا گره ما انجام میشه. گره محکمی داریم. این گره برعکس بقیه گره ها روی نخ بسته میشه، به صورت عمود به نخ نیست. حالا این قسمت اضافه نخ رو میچینیم به این صورت و بهترین روش برای بستن این به دور قرقره اینه که یک 8 انگلیسی ایجاد میکنیم. در دایره ای که داریم دایره رو میتونیم یه مقدار بکشیم، نخ رو بزرگتر کنیم، دایره رو بزرگتر کنیم، یک 8 انگلیسی ایجاد میکنیم و حالا این رو دور قرقره قرار بدیم و با بستن این نخ ما به دور قرقره قرار میگیره. من همین رو با یک نخ ظریفتر برای شما انجام میدم. حدود 30 سانت نخ آزاد میکنم، یک دایره بزرگ ایجاد میکنم در ابتدا، سپس یک دایره کوچکتر. در بالا 3 رشته نخ داریم. حالا نخ رو 3 مرتبه، قسمت آزادش رو 4 مرتبه از درون دایره کوچکتر رد میکنم. 2 بار، 2 مرتبه دیگه باید انجام بدم. 3 و 4. حالا قسمت آزاد نخ رو در دستم میگیرم و 2 قسمت دیگه رو هم به این سمت اینها رو میکشم به سمت هم دیگه و یک گره اینجا ایجاد میشه. مطمئن میشم گره محکمه و بعد قسمت اضافه نخ رو میچینم. دایره رو کمی بزرگتر میکنم، عدد 8 انگلیسی رو ایجاد میکنم و این رو درون قرقره قرار میدم. حالا کافیه فقط این قسمت رو بکشم و به این صورت این رو ببندم. چیزی که اینجا مشاهده میکنید به این صورت یک گره ایجاد شد. گره به صورت موازی روی خود نخه و برجستگی زیادی رو ایجاد نمیکنه. توصیه میکنم که قبل از بستن نخ روی قرقره یک مقداری پارچه، اینجا یک دور کوتاهی از پارچه، خیلی ضخیم نباشه چون جای نخ شما رو میگیره، یک دور از پارچه بچرخونید. این باعث میشه که میزان نخی که روی قرقره بستید در مخصوصا وقتی که هوا سرد شده روی قرقره نچرخن به صورت همزمان. به عبارت گره و نخ به طور کلی روی محور اصلی قرقره سر نخورن. هیچ وقت به صورت این شکلی نبندیدش، چون ببینید همونطور که میبینید امکان سر خوردنش وجود داره. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید.